چی گپ باشد؟ چی میخواسته باشد این؟ خیلی بیاید معین میشود. کلینی خولا و علیکم بارسلون و علیکم بارسلون. خوب چی گپ داشتی؟ درود بانوانی عزیز، بکار هستید، جای کار میکنید، پس فرصت فرو رسیده است. با رقمی که در زیر نوشته شده است حتما در واتساپ زنگ زدید ایلی نویسید، صاحب جای نوی کاری گردید. مزد معاش شما از 2000 تا 6000 سوم رو در بر میگیرد. از این خاطر فرصت رو از دست ندید. تنها 10 نفر لازم است. رقمی در زیر مانده برای خدمت شماست. خدا نگهبان شما باشد. کاری مرا بود میکنه که فرو کاری مرا بود کرده نمیکنه. چی کار بوده کاری تو؟ من میخوام همراه شما اویلادور شوم. همراه ما اویلادور شوی؟ این فکرهای تماما خامی نادرکارت رو از سرت دور کن. تو میدونی زنی برادر من هستی، کلین خاله من هستی. هرچنده که با من دشمن باشد لیکن او با مادر من همخون است. من چگونه میتوانم که با این کار راضی باشم؟ این فکرهای رو از سرت دور کن. لیکن میخوام درباره یک چیز همراه تو گپ زنم. فقط راستش رو گپ زن. بعد از اون من میتوانم که با تو کمک کنم. خوب تو در همین خانه خاله من دختر آمده بودی یا نو دختر؟ تو اویلادور شده صاحبی 2 فرزند هستی؟ و چگونه تو را گفتم که دختر آوردیم، کلین آوردیم؟ اما مونیس را شراب داده مست کرده بودن. مونیس رو مست کرده بودن؟ تمام؟ از نزد دخترم گذشته بودی؟ یعنی که خولم با مکاری هایش تو رو نیز در دام غلطانده این راه رو استفاده کرده است، ده؟ ولی با من خوله بسیار چیزا وعده کرده بودن. خیلی کلان خانم همین چیز من فیبم کرده با مرده دیگونه میخواستن که من هم خودگی بعد از مونیس رو گرفتن خوله باز تو رو به مردهای بیرانه تیله کرد. هم خوابگی کردی یکان تشخطی؟ نه؟ با مقصد عملی شدنی کارهایش ها؟ میدونی چی؟ ینگه اگر که اونها ناموس نداشته باشه من اون ناموس را ندارم که یک کس بگوید که اولادی تو کلینی خاله‌ای تو کلینی زنی دودری تو در کوچه مانده است و هر یک کاری فحش وابسته است. مسئله خانه تو رو من حل میکنم. تو رو از خانه سور کردن تمام؟ لیکن وعده میکنی که در کارخانه کار کرده آبروی ما رو در زمین نمیزنی. میشود؟ از پس کار شد. من زنگ میزنم با تو. خوب؟ زمانه رو بین. بیگونه رو نه فرزندی خودت رو فریب کردی. تو دشمنیت رو با فرزندی خودت کردی. اون رو چی هستی؟ هرچی بود و بود.